ربط جا همین جوریه. اگر f در z صفر حد داشته باشد و حدش بشه l، g هم در l حد داشته باشه، لیمیت g و f میشه چی؟ در واقع لیمیت حد داره و هرچند کاملا همون ترکیبی به دست میده. وقتی میتونم راجبه صحبت کنیم، راجبه این قسمت هم بحث خاصی دیگه ندارم صحبت کنم. باز همون قضایای کلی راجبه دنباله ها و آنالیز ریاضی یک برقراره. یادتون هست میگفتیم در توابع حقیقی یا اصلا در فضاهای متری f در نقطه z صفر کانتینیوس، پیوسته است، اگر و تنها اگر هر دنباله‌ای که به z صفر همگرا باشد f اون دنباله به چی همگرا بشه؟ به f z صفر. این بحث پیوستگی بود. این در هر فضای متری که درسته، پس در عدد مقاعد هم درسته. یعنی من چه قضیه میتونم بگم؟ قضیه فرض کنیم f از s به توی c تابع مختلط باشد. خب در این صورت، در این صورت f در z صفر پیوسته است اگر و فقط اگر هر دنباله zn که به z صفر همگراست لیمیت f zn n به سمت بی‌نهایت بشود f z صفر. یعنی البته تنها اگر هر دنباله zn که به z صفر همگراست لیمیت f z میشه f z. اینم به کمک دنباله ها شما میتونید از پیوستگی استفاده کنید. به اثبات اینا به طور مشابه در وضعیت در واقع آنالیز ریاضی یک اثبات شده. من وقت رو از بین نمیبرم که بخوام به اثبات اینا بپردازم. خیلی اثباتش ساده است و مثل همون رو تعمیم داده میشه. باز توابع پیوسته بر فشرده ها فشرده است. توابع پیوسته بر همبند ها همبنده. یه قضیه میتونم بگم چیه؟ باز فرض کنیم f از s به توی c تابعی پیوسته باشن. یک، اگر k زیر مجموعه s فشرده باشد، فشرده باشد، آنگاه f k در فشرده است، فشرده است. دو، اگر k زیر مجموعه s هم بند باشد آنگاه f k نیز هم بنده. پس توابع پیوسته فشرده ها رو به فشرده میبرن، هم بند ها رو به هم بند میبرن. یه سوال پرسم، اگر توابع پیوسته باشن به نظر شما یه زیر مجموعه کلاندار به زیر مجموعه کلاندار میره؟ اگر تابع پیوسته باشد و مختلف، آیا زیر مجموعه های کلاندار به زیر مجموعه کلاندار میرن؟ نکته خیلی مهمیه. اگه مجموعه کلاندار باشه، بستار اون مجموعه چیه؟ اسمش چیه؟ فشرده است. قضیه های نبوره چون فضیه آرم هستیم، بستار و کلاندار میشن چی؟ میشن فشرده. چون ببین بستار گفتیم مجموعه رو خیلی بزرگ نمی کنه. قطر یک مجموعه با قطر مجموعه بستار چیه؟ برابره. هست برابری کلاندار رو بستار به هم نمیزنه. آ کلاندار اگر و تنها اگر آ بستار کلاندار باشه در سی. من درجام سی صحبت میکنم. پس بنابراین اگر ما آ رو کلاندار بدونیم، آ بستار هم کلانداره. اما آ بست چیه؟ آ بست فشرده است. آ بست فشرده است. اف آ بست رو میبره به فشرده. پس اف آ بست میشه بسته و کلاندار. اف آ بستی کلاندار باشه، چون اف آ داخل اف آ بسته، پس اف آ میشه کلاندار. پس من تمام پیوسته کلاندار رو به کلاندار میرد. نتایج ساده‌ای هستن که ما تو آنالیز ریاضی یک خیلی تعمیم بیشتر اینها رو خوندیم. در مورد کلانداری که الان صحبت کردم فقط یادتون باشه این نکته رو توجه کنید. ما دیگه از تابع کلاندار بر در واقع صحبت نمی کنیم. مثلا بگیم ای به توان زد آیا کلاندار است یا کلاندار نیست. منظور از کلانداری قدر مطلق تابع است.
تنها گفتم ایرادی که از ایرادی توابع مختلفه که ما ترتیب درش نداریم، یا نمیتونیم بگیم یه تابع از تابع، چون ترتیب نداریم تو اف از زد مثلا گوشتم مساوی مثلا یه امی، این معنی نداره اینجا. کلان داری یعنی قدر مطلق، ای قدر مطلق اف از زد کوچکتر مساوی ام باشد، قدر مطلق رو صحبت میکنه. و یه میتونیم بگیم اگر اف تابع پیوسته باشه، اف تابع پیوسته باشد، اگر اف پیوسته باشد آنگاه قدر مطلق اف ماکسیمومش رو بر زیر مجموعه فشرده میگیره، آنگاه قدر اف از دل ماکسیموم خود را در و مینیموم و مینیموم خود را بر زیر مجموعه های فشرده چیه؟ در زیر مجموعه فشرده میگیره، به زیر مجموعه فشرده میگیره که مخصوص دریافت میکنه دیگه. عکس میکنن یعنی چی؟ یعنی ببینید F از مثلا S به توی C کام پیوسته است، لطفا توجه کنید پیوسته است، درسته؟ K زیر مجموعه S فشرده، K زیر مجموعه S چیه؟ فشرده است، درسته؟ اتفاقی که میفته اینه قدر مطلق اف زد، قدر مطلق اف زد اینجور بگم، این یه نقطه هست مثل زد یک توی کا که چیه؟ که قدر مطلق اف زد یک بزرگتر مساویه قدر مطلق اف زد به ازای هر زد متعلق به کا، و وجود دارد یک زد دو متعلق به کا که قدر مطلق اف زد دو کوچکتر مساوی قدر مطلق اف زد به ازای هر زد دو کا. نگاه کن در یه نقطه ماکسیموم خودشو میگیره، در یه نقطه مینیموم خودشو، پس ماکسیموم رو خود در زیر مجموعه فشرده عکس میکنه. اینا در قسمت‌های بعدی خیلی مورد استفاده ما قرار میگیره، اون خصوصا به این مسئله میگه. اما در بحث پیوستگی ما انواع پیوستگی ها رو شما برای شما توی قسمت قبل گفتیم، یادآوری کنم که یه پیوستگی معمولی داریم که حد با مقدارش برابر باشه و توی یه نقطه داریم پیوستگی رو بررسی میکنیم، بهش میگن پیوستگی نقطه‌ای هم میگن. مثلا من پیوستگی رو صحبت کردم، یه نقطه ثابت گرفتم گفتم F در نقطه زد سه پیوسته هست یا نه. خب بعد از اینکه پیوستگی رو توی نقطه بررسی میکنن، پیوستگی رو روی مجموعه بررسی میکنن، اگر در هر نقطه یک مجموعه تابع F پیوسته باشن، اگر F بر این مجموعه پیوسته است، پس یک F از S به C چیه؟